به شهر بخارا خوش اومدید. شهری که با اینکه جزو ایران نیست اما نقش کلیدی داشته در حفظ فرهنگ و زبان فارسی. توی این ولاگ میخوایم این شهر زیبا رو بهتون نشون بدیم، راجع به تاریخ این منطقه و تاثیرش روی تاریخ ایران باهاتون صحبت کنیم و ببینید که امروزه این شهری که انقدر تاثیر کلیدی روی تاریخ کشورمون ایران داشته الان به چه شکلی هست. اینجا اکثرا فارسی یا تاجیک صحبت میکنن که میخوایم توی این ویدیو بریم با یه سریاشون مصاحبه کنیم تا شما هم لهجه زیبا و شیرین تاجیکی‌ها رو بشنوید. بریم سراغ بخارا. یه می فروشیه وسط خیابون. اینم از مجسمه یادبود دانشمند بزرگ ابن سینا. گوگوشو دوست داری؟ گوگوش خود مال میبندن هم زیبا خوندنش هم خود. یه جورایی مدیون تاریخ سمرقند و بخارا هستیم که نقش کلیدی داشته در زنده نگه داشتن این فرهنگ و تمدن. رانندمون سمندر که تاجیک بود و باش گپ زدیم. حالا اینجا هتل صفیه یا هتل بوتیک سنتی. فعلا ورودیش یکم عجیبه ولی داخلش خیلی خوشگله. یکی هتل 4 ستاره است و قیمتش چقدر بود؟ شبیه $70 شد. راست میگی توش خیلی سلام علیکم. ما دیگه چون کل سر رسیدیم اتاقمون هنوز آماده نیست دیگه، برای اینکه یه جایی رو داشته باشیم این چند ساعت استراحت کنیم و من بتونم کارامو ادامه بدم. یه اتاق یه نفره فقط داشتم فعلا بهمون دادن برای نصف روز، بعدش باید عوض کنیم. میگم این چه هتل 4 ستاره‌ایه که آسانسور نداره؟ آره عجیبه. عکساش یکم فرق داشت. این از اتاق یه تختمون که فعلا داریم و حالا یه جای خیلی خوشگلم اینجا داره که میخوایم بهتون نشون بدیم. چقدر این قسمتش قشنگه. آها اینجا بود. واو نگاه کن حیات تختم خلوت داره. قشنگ بوی حیات خلوت هم میده. خیلی با نمکه. ما اینا رو تو عکسشون دیده بودم. یکم استراحت کردیم، حسین هم کاراشو کرد، دورکاریشو انجام داد. حالا اومدیم صبحونه، دیدیم که هتلمون صبحونه‌اش اینکلودده دیگه، اومدیم این صبحونه محلی بخوریم و اینجا دیگه تقریبا اکثرا بلدن تاجیکستانی صحبت کنن یا هم فارسی. امروز هم اومدم با این خانمی که تو رستوران بود یکم صحبت کردم. خیلی لهجه‌های شیرینی دارن، حالا توی ویدیو حتما بهتون نشونش میدم. پیش دوست خوبمون که این صبحونه رو درست کردن هستیم. اسم شما چیه؟ مناور. اسمشون مناور هستش. شما چند سال اینجایی؟ 1 سال زیاد. 1 سال زیاد؟ و اینکه ولی توی بخارا بزرگ شدین از قبل؟ بخارا به دنیا اومدی؟ نه من بخارگی. من بخارا بودی از اول. خیلی خوبه. بچه داری؟ چند؟ 3 تا بوده. 3 تا؟ 3 تا. دختر یا پسر؟ 2 پسر 1 دختر. 2 پسر 1 دختر. همه جا دور تا دور این سالن نوشته های فارسیه، بیت های شعر فارسیه. این هم یکی دیگه اینجا. بعد جالبه که با اون که شعر و ادب قدیمیشون به همین نوشتار فارسی نوشته شده، خودشون اکثرا نمیتونن بخوننشون دیگه. از وقتی روسیه اومد خط و رسمشون هم تاجیکستان هم ازبکستان کلا به خط و رسم روسی تبدیل شد و حتی خود زبون ازبکی هم قبل از اینکه روسیه بیاد با نوشتار فارسی عربی نوشته میشده و اونم تغییر کرده و الان خب حیف دیگه که این شعرها رو نمیتونن بخونن، ولی یه سری از نسل‌های قدیمی ترشون و حتی نسل‌های جدیدشون هم بعضیا مدرسه مخصوص میرن که بتونن این شعر و ادب رو یاد بگیرن. از این اتاق خداحافظی میکنیم و میریم سمت اتاق بعدی که قرار بود از اول بهمون بدن. اینم تیپ امروز من.
با کلاه ازبکی. داریم میریم سمت این شعبه دوم هتلمون، هتل صفیه. توی این کوچه همین جوری پشت سر هم هتل‌های مختلف بود، از اون ته گرفته شاشا انسان تا این یولدوز و دیگه اولد هاوس و اینا. اینم از اتاق جدیدمون، اتاقی که قرار بود از اول بیایم. اینجا هم خوشگله، 3 تا تخت داریم ولی نفر سومو نداریم. Thank you رحمت. وای دستشوی همش چقدر خوشگله. به این پسره گفتم که تاجیکی صحبت میکنن، گفت تاجیکی بخارسکی. با این چند نفری که تو هتل کار میکنن هی صحبت کردم، بیشتر متوجه شدم که کلا تاجیکی اینجا خیلی با روسی قاطی شده. یعنی انقدر قاطی شده که مثلا وقتی خودشونو میشنوی با هم دارن حرف میزنن، قشنگ احساس میکنی فارسی و روسی با هم دیگه ترکیب شده و خیلی چیزاشو نمیفهمی. بعد که میخوان با تو حرف بزنن، چون که میخوان متوجه بشی، سعی میکنن زبانشون رو به تاجیکی عادی نزدیکتر کنن که تو متوجه بشی و خودشون هم زور میزنن که ما رو بفهمن. یعنی توی بخارا تا الان چیزی که متوجه شدم فارسیشون یا تاجیکیشون خیلی فرق داره با تاجیکی تاجیکستان. حالا قیمت این اتاقای اینجا چقدر بود؟ اینجا شبیه $70. خب اون یکی اتاقو که اضافه شارژمون کردن چقدر شد؟ اونم نصفش رو شارژ می‌کردن. یعنی 30 خورده. آره $35 در واقع، چون صبحونه هم خوردیم دیگه، 2 صبحونه برای 2 نفر خوردیم، تهش شد نصف. چشم سیاه داری قربانت شوم من، خانه کجا داری مهمانت شوم من، چشم سیاه داری قربانت شوم. بالاخره گشت و گذار شهریمون رو شروع کردیم و 2 تا ایرانی باحال هم تو راه دیدیم که یکی از ویدیوهای ما رو، که اونم ویدیویی که حسین شلاق خورده بود یه قبیله آفریقایی، ما رو از اونجا شناخت و خلاصه دیگه با هم یکم گپ زدیم. ولی خب یکم دوست نداشتن تو ویدیو باشن، ولی خیلی بچهای باحالی بودن، از شمال بودن. حالا دقیقاً رسیدیم به میدون مرکزی بخارا. اینجا رو بهش میگن حوض و پاتوق اصلی هنگ اوت کردن مردم بخاراست. سر عاشق شدم رویت به قربان، چشم سیاه داری قربانت شوم من، خانه کجا داری مهمانت شوم من، گرفتار تو هم رویت به قربان چشم. Danalar sevgi isteyip küp yanıp ben Bılsam indi karan yaranlar Taçıkısını vay sevip kalıp ben نامت چیه؟ Anlamam mı? Savcı Khan شاهجه خان؟ مگه اینجا زندگی میکنی؟ Do you live here? زیبا بود، عالی بود، قشنگ بود. A few moments later. من بگم خیلی خوب بود، خیلی خوب، زیبا، قشنگ. چقدر جالب، چقدر کلمه هاشون فرق داره. یا آهنگ دیگه میتونی بزنی تاجیکی؟ Tacik hem ekhanı میخوانی؟ میخوانی؟ Üstür bacamı dar balendiye Dandan üstür kare kendiye Unçala bir xandanım Mənim orçam yanım Unçala bir xandanım Mənim orçam yanım Gel derdim gel darmanım Gel derdim gel darmanım Anar can anare Anar can anare Canın ey orasta Canın geçen payvasta Canın ey orasta Canın geçen payvasta İşkinde buldum hasta İşkinde buldum hasta Anar can anare Anar can دوستمون که توی رستوران هتل باشون آشنا شدیم، منابر که باشون آشنا شدیم اومدن الان پیشمون.
اینجا مجسمه مولا نصرالدین رو می‌بینیم که احتمالاً خیلی لطیفه هاشو شنیدین و خیلی از کشورها معتقدن که مولا نصرالدین مال اون کشور است، اما ازبکستانی‌ها خیلی بیشتر روی این شخصیت غیرت دارن و توی تمام این سوغاتی فروشی ها میتونید این شخصیت رو ببینید و بخرید. کنار این مجسمه مولا نصرالدین خواستم یکی دو تا از جوکایی که از بچگی مادر بزرگم برامون تعریف می‌کردن و باز می‌کنم. یکیش بود که میگفتش که مولا نصرالدین خرشو گم کرده بود، بعد داشت میدوید تو خیابونا خدا رو شکر میکرد. وای خرم گم شد خدا رو شکر. بهش میگن چرا خدا رو شکر میکنی خرت گم شده؟ میگه خب فکر کن اگه منم روش بودم گم شده بود که الان منم گم شده بودم. یکی دیگه هم بود که میگفتش که مولا نصرالدین رفت مهمونی، چون که لباس معمولی پوشیده بود هیچکس تحویلش نمیگرفت. بعد رفت خونه لباس شیک و پیک و تر و تازه‌شو پوشید و اومد مهمونی، همه تحویلش میگرفتن و کلی بهش میرسیدن. بعد موقع غذا که شد شروع کرد آستینشو کرد تو غذا و اینا. بهش میگن چرا اینجوری میکنی؟ گفت خب غذا رو برای من که نیاوردیم، غذا رو برای لباسم آوردیم، من میخوام بدم لباسم غذا بخوره. از یه طرف خیلی از جوکایی که راجع بهش میگن خیلی حالت اینه که مثلا آدم خنگیه، ولی از طرف دیگه معمولا میگن که خیلی آدم زیرکی بوده و اکثر جوکایی که در موردش هست، جوکای قدیمی تر، راجع به اینه که یه مطلقی میندازه و یه موضوع اجتماعی رو برملا میکنه، مثل همین لباسه که گفتیم. یکی از ویژگی‌های شخصیتی هم بخارا هم سمرقند این مدرسه هایی هست که این معماری‌های خیلی جالب داره، معماری‌های خیلی سنتی رو داره که توی نقاط مختلف شهر ببینیم. مثلا تو همین میدون مرکزی بخارا که این اصل مولا نصرالدین بود، الان 2 تا مدرسه بزرگ اینجا می‌بینیم. معمولاً مدرسه‌های مذهبی هستن، ولی خیلی هاشون هم مدرسه عادی هستن که الان دیگه تبدیل شدن به موزه. این یکی مدرسه نادر درویش بیگیه که داخلش اسرا بزن و برقصه که بعداً میایم می‌بینیم. اون طرف مدرسه کوکلدوشه که اونم باز دوباره یه مدرسه قدیمی چند صد ساله است. به این رقصشو میگن فولکلور شو که همراه با موزیک زنده و فشنه نمایش. باید ببینیم ساعت چند. یه ببینیم بلیط نداره؟ اینجا چند تا دانش آموز خیلی خوب ازبکستانی هستن از بخارا، درسته؟ نام شما چیه؟ حسین هستم. خرسندم. من داشتم اینجا فیلم گرفتم از کارهای زیبای این آقایی که داشتش میخ میزد و دیگه این بچه شروع کردم و ما سلام علیک کردم، گفتن کجایی و اول فکر کردن یا روسم یا فرانسوی، گفتم نه من ایرانیم. گفت چقدر چشات خوشگله، گفتم مرسی. و بعد دیگه گفت تاجیکی بلدی؟ گفتم آره یکم، ولی خب بازم تاجیکی صحبت کردن که بلد نبودم. آره چش تو رو دور دیده شون پسر بچه. خب جای پسرم بوده. واقعا خیلی میچسبه وقتی با اینا فارسی حرف میزنیم. نه خیلی بامزه است. نام شما چیه؟ نام شما؟ محمد. گفتی این شما کار میکنید رو اینا کار دست؟ کدوماشو؟ کدوما رو خودت درست کردی؟ حسین هستم. حسن هم داره تو؟ حسن نکتون هست؟ نه من با حسن ندارم. برادرم احسان. راحته صحبت کردن گپ زدن با ایرانی ها؟ برای بعضی ها راحته، بعضی ها راحت نیست. این هم یه دونه مدرسه دیگه، همینجوری راه میری پشت سر هم مدرسه میبینی.
میبنده جلوش که بچه‌شو توش حمل کنه به این شکل. اینجا شما میتونید بیاین بخرین و بچه‌هاتون رو بزنین داخل. نام شما چیه؟ نام من جسور است. نامش ما چیه؟ حسین هستم. حسین. حسن هم دارتون؟ حسن اکتون هستن؟ نه من با حسن نداریم. دادر نداره. برادرم احسان و حسین برادر من. احسان و حسین. بله. ما به حسن و حسین میگن. آها. احسان میگیم. ما به احسان نمیمونم. نه حسن و حسین که اونا دوتا اماما رو میگین. نه اونا که حسن و حسین بودن ولی برادر من احسان. احسان ما میگن که یک هدیه کنی این احسان میشه. آها. چی درست مینیاتور میکنی؟ میکشم مینیاتور. مینیاتور؟ کره طالبان. طالب. کار طالب شما. اینجا کار شما خطی- کدومه؟ این جلال الدین رومی، ابو علی ابن سینا، این کاری من، این کاری نصرالدین من خودم کشتم. پینتر نامی من جسور نصرالدین. خیلی قشنگ. با ایران هستی؟ نصرالدین. بله مال ایران هست. ملا نصرالدین. فکر کنم مال ازبک باشه. این فرهاد شیرین. شیرین و فرهاد. لیلی و مجنون هم دارین؟ لیلی مجنون. تا آخر زهره. آثار چیزا هم میتونی بخونین؟ علی شیر نوایی. داستان علی شیر نوایی. داستانایی که علی شیر نوایی نوشته به زبان ترکی چغتایی میتونین بخونین؟ زبان فارسی. به زبان فارسی نوشته؟ فارسی بله. همین زبان من نوشته. شما نمیتونید بخونین؟ من نمیتونم. فارسیه. بله این خط فارسیه. نگاه نوشته فرموده بودن که به خدمت خواجه علاءالدین عطار مصاحب باشید. شما اینا میخوان نمیکنه؟ کالیگرافی. میتونه. کالیگرافی اگه سخت نباشه، اگه مشکل نباشه میشه. این ساختمون تاریخیه اینی که توش هست. 16 اصلا. 16. قرن 16 ساخته شده. وقتی خان عبدالله خان دوری عبدالله خان بودگی. آها. این عبدالله خان وزیر بخارا بودگی. آها. بعد امیر بودگی. بعد اینا همین اساسا امیر شدگی. امیرم 200-300 سال امیری بود. آها. پس این ساختمونو برای چی ساخته بودن؟ برای مقصد فقط چیز فروشی اینجا بودگی. تلپک فروشی. کاروان آمدن، بیزنسمن آمدن. این همون عصر با 16 عصر با 5 همین خیلی 5 دونه ساختن. اومدن دود تشه نابود کردن. این کاراشون رو با خود قهوه درست کردن، هم این کار و خیلی کار سختیه. این کارشون مثلا میگه که در کل 3 روز طول میکشه، 10 ساعت روش کار کرده که یه همچین چیز درست شده. اینی که داره روش کار میکنه میگه 1 هفته طول میکشه چون خیلی جزئیاتش زیاده. نادی تلاش بسیار مهم. یه خلاصه راجع به این طاق جالبی که توش بودیم بگم طبق صحبتایی که این دوستمون کرد. اینجا از همون 600 سال پیش اسمش طاق تلپک فروشا بوده، یعنی یه بازار بوده که توش از این کلاها میفروختن. بعد این خب کلا یکی از دلایل رونق سمرقند و بخارا، یعنی دلیل اصلی رونق سمرقند و بخارا این بوده که جای خیلی خوبی توی جاده ابریشم داشتن. یه جاده‌ای بوده که شرق و به غرب وصل می‌کرده و توش یه سری ایستگاه بوده، یه سری شهر مثل سمرقند و بخارا و دوشنبه تاجیکستان و خیلی جاهای دیگه که اصلا رونقشون و بزرگ شدنشون و جایگاه مهمی توی تاریخ گرفتنشون به خاطر همون نقطه کلیدی داشتن توی جاده ابریشم بوده. این بازار تمام این تاجرایی که میومدن از اینجا رد میشدن برای خریدن همین کلاها تلپکا میومدن توی این بازار. حالا راجع به تاریخ باز قرار کاملتر براتون توضیح بدم.
اینجا رو بهش میگن میدون کلان، یکی دیگه از میدونای خیلی نمادین بخاراست، ولی نمادین ترین نقطهش این مناره کلانه. یکی از قدیمی ترین بناهاییه که هنوز توی بخارا پابرجاست، چون زمانی که چنگیزخان حمله میکنه به کلا این ناحیه اکثر ساختمونای بخارا رو تخریب میکنه. فقط 2 تا ساختمون هست که به قاطعیت میدونن که چنگیزخان خرابش نکرد، یه سریاش تو شک هست ولی یه سریاش رو میدونن که خراب نکرد. یکیش اینه که 900 سال قدمت داره، دقیقاً به همین شکل و شمایل. واقعا جالبه برام که این برج به این بلندی که برای صدا زدن مسلمونا به نماز استفاده می شده از 900 سال پیش همینجوری اینجا بوده. بقیه این ساختمانایی که این دور و بر می‌بینین همشون تو دوران شیبانیان ساخته شدن و به خاطر این مناره اومدن اینا رو ساختن که همچین تکمیل کنن. این اسمش چیه؟ پزمش؟ پشمش گوسفند. با. پشم گوسفند. گوسفند اصلا ایران می تو. ایران بنا میپیشن. ایران گرم. ایران با کوکاکولا میبره. کوکاکولا است. کولا میبره. 5 لیتر می 10 لیتر میگیری. همه به من میکنه هدیه. جوانو یا چیزش نیست. جوانو. گوگوشو دوست داری؟ گوگوش خود رومالا میبندن. همه زیبا. خوردنش هم خوش. اندی چرا دوست نداری؟ اندی پولش میل ده اندیه. دلارش میل دلار. گوگوش پولش کم. هستی چی هستی؟ 20 دلار 30 دلار میتی. هستی؟ لیلا فروغ هست؟ فقط گوگوش. پول چی داری؟ پول چی داری؟ پول. این دوستمون 72 سالشونه، 23 تا بچه دارن. الان هم یک کلاه گذاشتن سر حسین. نام شما چیست؟ نام من قربان. قربان. در نام من میلیارد هدیه میکنن. میلیارد قربانی میکنی؟ قربانی؟ قربانی نمیکنیم. کی با تو مسلمان می تو؟ چیه؟ آره تو. آره اسمش حسینه. این قربان نیست می رمضان هست. این قربان هست. این قربان. گوسفندای استرخانای هدیه میکنن. بله. ما نمیکشیم گوسفند. من نمیکشی. نه ما فقط میخوریم. ما میخوریم. بلد نیستیم بکشیم. این هدیه میکنن. ایران میکنن. عربستان میکنن. هدیه میکنن میلیارد. نه من بلد نیستم. از آقا قربان 2 تا کلاه گرفتیم. این کلاه من مال تو کو؟ کلاه من که از پارچه خود ازبکیه، خیلی سنتیه و من خیلی جاها دیدم باش لباس و کلاه درست میکنن. خیلی خرسند شدیم. بله تشکر. بیا خیمه هستی با بخورو با پگا هستی؟ پگا؟ هستیم فردا صبح هستی. پگا میشه فردا. خداحافظ. راجب تمام سازا روی این دفترچه نوشته شده و خودشون هم که این توی سیدی Özbekistan meşhur rubabı var. سیدیشون رو گذاشتن و به عنوان یکی از کسایی که این چند تا از این بندا رو زدن اینجا عکسشون هست. Bir dinleyelim. اسمشو اسدالله. شما هم داری سیدی؟ بله. کجا؟ نه همینجا شما گریه دیگه توی ما هر دوی ما. جون از شیرازه. از شیراز؟ شما از کجا؟ من تهران. Bir de çekebilirsiniz. این تاقای توپ توپی که میبینین تا حالا ما چند تا از این تاقا رو دیدیم که هر کدومش یه حالت بازاره که یه چیز خاص رو میفروشن. توی بخارا از اینا خیلی زیاده.
و اون دوستمون همون که داشتیم باهاش کلی وقت صحبت می‌کردیم برامون توضیح داد که اینا همش مال همون دورانیه که اینجا یکی از مرکزهای جاده ابریشم بوده و خیلی پر رونق بوده. اینا از همون موقع مونده و همون کاربرد خودشونو حفظ کرده. الان مثلا اون ور یه دونه تاق می‌بینیم، این ور یه دونه تاق می‌بینیم، اون پشت دوباره یه دونه تاق دیگه می‌بینیم. همه اینا تاق‌های مختلف بازارهای مختلف. برگشتیم از آقا جسور هم یه یادگاری قشنگ خریدیم که بتونیم داشته باشیم که بعدا بهتون عکسشون نشون میدم. اون نقاشی زیبا رو خیلی بافت باحال داره شهرش. یعنی ما الان همینجوری داریم رندوم برای خودمون هی از این ور شهر میریم اون ور شهر، همینجوری از این ساختمونا لذت میبریم. خیلی باحاله. چوب گردو از اول ایشون درستش میکنن و میشه جا قرآنی. اوه از یک چوب چور بولک یغوز. اوه این کارای شماست. یک خواهد چقدر زیبا، خیلی کارتون قشنگه. اینم از اینستاگرامشون. یه چالش داریم. الان باید این چوبه رو باز کنم. شما به کرسی هم بشینید. چه سخته. برادر شینید. شما دور اومده. علاق شده. علاق شده. هم تیله میشه. شویش میشه. چقدر راحت. 6.5 hours later. انا دیدید نه اینجا کشویش میشه. اینجا انا این طرفا کشویش نمیشه. ماشاءالله. بعد انگشت‌ها رو باید اینجا و اینجا بذاریم. چرا اگه اینجا و اینجا بذاری؟ چه بانمک. به این میگه گیلان؟ اسکی گیلامی. اسکی گیلامی؟ 150 سال زیاد. قدیم است. خسته نباش. سلامت باشید. اگه یادتون باشه گفتم چنگیزخان وقتی حمله کرد اکثر بناهای بخارا رو پایین ریخت، بجز 2 تا از بناهاش، یعنی حالا ممکنه چیزای دیگه هم بوده باشه ولی 2 تا از بناهای معروفش هست که میدونن خراب نکرد. یکیش همون مناره کلام بود که قبلش بهتون نشون دادیم. اون یکی این مسجده که قدیمی ترین مسجد بخارا هست و میگن قرن نهم همون اوایلی که اسلام اومده بوده اینجا ساخته شده. و ببینید که چقدر سر و پا و جالبه که اینجوری تونسته خودش حفظ کنه. و چنگیزخان به خاطر اینکه یه مسجد قدیمی بود احترام گذاشته و گفتش که این یه دونه رو من تخریب نمی‌کنم. الان این مسجد شده موزه فرش که بریم با هم دیگه ببینیم. دیگه الان داریم برمیگردیم بریم تو همون مدرسه که اجرای رقص و اینا داره. دیگه حسابی غرق گشت و گذار توی این شهر زیبا شدیم و حسابی گشنمونه. آره حساب زمانم دیگه از دستمون در رفت و برای خودمون فقط گشتیم دیگه. توضیحات تاریخی که از اول ویدیو بهتون قول دادم راجع به این که چجوری بخارا یه نقطه کلیدی توی حفظ فرهنگ فارسی هست دیگه افتاد برای فردا میریم چند جای خیلی خیلی کلیدی دیگه و ارزشمند دیگه توی شهر بخارا و این توضیحات بهتون میدم. از لب حوض گذر میکنیم و میریم سمت اون مدرسه که توش برنامه رقصه. این هم که کوکاکولا زده اون بالا. کلن پپسی و کوکاکولا همینجوری تبلیغ کردن اینجا تو این شهر. آره کلی اینوست کرده رو این کشور. ادیتور بیپ بذار که ما حداقل تبلیغش نکنیم. آوردن اون سر میز غذامون از الان اپتایزرها رو گذاشتن. ما یکم دیر رسیدیم. آره. So where are you from? England? US. Oh, US? Which state? Florida.
برای بچه از فلوریدا آمدن. In California? Yes, but originally from Iran. Okay. Yeah. Persian. اینم از غذای ما که همین الان آوردن گذاشتن جلومون. مرغ داره و یه تیکه گوشت و سیب زمینی و گل کلم و بروکلی. اینجا برامون پیش غذا یه سری میوه و ماست و اینجور چیزا گذاشته بودن و غذاش هم که خیلی کیفیتش خوب نبود، کلاً نه چندان خوب بود و برای اپتایز برای دسر هم برامون یه دونه شیرینی آوردن که شیرینیش واقعا خوشمزه بود. این شکل یکم مزه باقلوا میداد ولی همش شکل نون داره، نون خشک. چای هم آورد. در کل این غذاها با نمایشش شدش نفری 15-16 دلار. کلا به نظرم نسبت به قیمت‌های اینجا یکم گرون بودش. صبح روز دوممونه توی بخارا، اومدیم صبحونمون رو توی هتل بخوریم. سری شروع کرد به خاطر اینکه خیلی گشنشه. من 12 ساعت شب خوابیدم. خیلی خوابید. من داشتم کار میکردم تا ساعت 2:30 صبح. نیکاز 7 از خوابید. این ماشینی که الان رفت بعد از این همه مدتی که ما توی ازبکستان ماشین سفارش دادیم از همون اپلیکیشن گونزو اسم اپلیکیشن چی بود؟ ینگو. اولین باری بودش که بالاخره یه ماشین بجز شولت و ماشین بزرگ SUV اومد دنبالم. اولین جایی که امروز اومدیم ببینیم بازار مرکزی بخارا هست که دقیقاً بغل دیوارهای قلعه بخارا قرار داره. این قلعه خیلی از سلسله‌های قدرتمند تاریخ توش حکمرانی کردن. از دوران سغدیان شروع شد که حدوداً 1500-600 سال پیش این قلعه اولین بار ساخته شد. بارها در طول زمانها تخریب شده و بازسازی شده و سلسله‌های مثل سامانیان و شیبانیان هم
توی همین قلعه حکمرانی کردن. تمام این دیوارا موقع حمله روسیه به ازبکستان تخریب شد. البته این درشو میگن که سالم مونده بوده این دروازه، ولی بیشتر این دیوار تخریب شده بوده و دوباره بازسازی شده که جنبه تاریخی خودش رو حفظ کنه. حالا بریم داخلش ببینیم چه خبره. یا الله. رنگ و گلپری. جدی؟ آره. نمیدونم از کجا اسمم فهمیدن. خب به هر حال دیگه اسم من از اینجا به بعد گلپریه. گلپری جون. تو بوس کردی؟ نه چیز زداب. چقدر این بازار حس و حال محلی داره. خیلی باحاله. بادنجان اینجا فابریکه است، کلون فابریکه. اینجا میتونم. چه خوب. فابریکه یعنی اصل اون مزرعه دور و بره. چقدر خوب. داره. جاستی. ایران. بله. بله. تعجب کردن که نیکا ایرانی. راه سفید. چیا داره؟ سفید وای من عاشق اینم. جفتش میخورم. رحمت. خدیجه. این میکسشو خیلی دوست دارم. هم شیرینی کنجدی داره، هم بادوم زمینی و نخودچی. چه خبره؟ این همه آدم نشستن چیزای مختلفی جایی. فکرم عسل. آره عسل محلی. توت فرنگی و زردآلوهاشون مثل خیلی معروفه. ما هر رستورانی رفتیم جلومون زردآلو و توت فرنگی گذاشتن. حتما امتحان کنید، خیلی شیرینه. عجب توتاییه. خوشبوه. بگیرم چند چایی؟ چایی ها خیلی بوی خوبی میده چون تویش منگو داره، یعنی انبه، و هر 100 گرمش رو داره $2 میده. من یه 100 گرم بگیرم. لیمو هم داره. آره چیز هم داره، از این گلای محمدی هم داره. خیلی خوشبوه. این اصلا هرچیش فضا پخش. اینا هم خوبه ها. اینم میوه است. این توت فرنگی داره. این هم میتونیم بگیریم. مثلا این ستا رو بگیریم. این یکی چیه؟ این شامنا. سیاه. نه چیه؟ چی توشه؟ کوبنیش. کوبنیش چیه؟ چی هست؟ کوبنیکا اسم میوه است؟ میوه. این چی؟ اینا چی توش داره؟ اینا پرسیک. سیبه؟ پس اونی هم که تو برداشتی احتمالاً توت بوده. نگاه. این شلوار 2 تا مارک داره. هم لاکوسته هم پوماه. چه باحال. 2 تا برند میتونی همین الان بخری حسین. خیلی خوب. نظر این فرصت استثنایی رو از دست نده. حالا اومدیم تو قسمت لباس فروشی و یه سری چیزای دیگه‌اش. این من حالت سوله داره با راه رو. حسین جایزه می‌خوای از بگیرم. الان اومدیم برای حسین لباس بگیریم. این لباس رو انتخاب کرده.
چقدر گفتید؟ 260. 260 یعنی 260,000 میشه که خودشون به 260 میگن 260. و این چقدر بود؟ این 160 120. 160 120. خب یعنی با تخفیف 120 قرار شده. یعنی اون میشه چقدر میشه؟ مثلا $8.5 این میشه، این جنس ترکه، این جنس ترکه، این میشه 210 میشه حدوداً $16. آره چون ما ایرانی بهمون تخفیف. بخارا با خوش آمدید. با بهتون بخارا دنیا غیر زدتون شما با معقول بخارا معقول معقول. از همون پرسید که شما دنیا رو غیر میزنید یعنی دور میزنید. جالب. آره خوش آمدید بخارا. بخارا خیلی خوشگله. تشکر. نام شما چی بود؟ نامم نازم. نازم. اینجا میگن خرسند شدم. من هم خرسند شما دیدگه. اینا چنده؟ اینا 18,000. یه دونه به من میدین؟ ایران میشه ایرانی است. رحمت. از یه نفر اینجا پیراشکی خریدیم خوردیم که نمیریم بشم. آره این تازه من اشتباه شنیدم، 3 تاش 10,000 بود نه یه دونه‌اش 18,000. ما هم دیگه چون میخوایم وقتمون رو سیف کنیم به کلی جا برسیم اینو سر راهی خوردیم که دیگه تا شب موقع شام گشنه نشیم. آهنگو ببین. آمنه ده که قلب من میشکنه. جونم زیدسته آتیش گرفته مهر تو هسته بیرون نرفته. به سبک تاجیکی خوندن شما. آره آره والا همه آهنگای اندیو با لهجه تاجیک خوندن چه خیلی باله. تازه میفهمم که چرا اینقدر بچه‌های ازبکستان راجع به اندی صحبت میکنن. پس مثل که خیلی اندی اینجا شناخته شده است. هم اون هم گوگوش. آره گوگوش بود دیگه. گوگوش اندی رو خیلی میشناسن. اگر آن ترک شیرازی به دست دارد دل ما را، به خال هندویش بخشم سمرقند و بخارا را. حالا میخوایم یکم بیشتر وارد تاریخ و ارزش تاریخی سمرقند و بخارا بشیم که بیشتر بفهمید که چرا حافظ انقدر این دو شهر رو ارزشمند میدونسته که توی این شعر به این شکل ازشون یاد کرده. ما الان کنار آرامگاه شاه اسماعیل سامانی هستیم که همون کسیه که بعد از قرنها که کل این ناحیه من جمله ایران، افغانستان، تاجیکستان و سمرقند و بخارای کنونی در دست اعراب بوده، میاد و زبان و فرهنگ فارسی رو احیا میکنه و توی بخارا حکومت میکرده. آرامگاهش اینجاست. الان میریم سمتش و راجع به این تاریخ بیشتر صحبت میکنیم. سمرقند و بخارا از همون زمان هخامنشیان و بعدش ساسانیان کلا با ایران کنونی همیشه جزو یه قلمرو بودن. ممکنه که توی یه سری از سلسله همپوشانی دقیق نداشته باشن چون که همیشه این مرزها متزلزل بوده و در طول زمان هی تغییر میکرده، ولی به طور کلی میشه گفت که ایران، افغانستان، تاجیکستان و سمرقند و بخارا همه جزو یک قلمرو بودن در بیشتر دوران تاریخ. چه زمانی که هخامنشیان و ساسانیان بودن، چه زمانی که بعدش اعراب و بعدش ترک‌ها میان اینجا رو میگیرن و کلا همیشه اینا با هم بودن و به خاطر همینه که اصلا شاعرایی که اون زمان میان و شروع میکنن زبان فارسی رو زنده میکنن مثل رودکی، مثل فردوسی، تمام اینا بیشتر توی این ناحیه بودن. شرق ایران که فردوسی از خراسان بوده، رودکی از تاجیکستان و این ناحیه بوده و تمام اینا از این طرف بودن. ما ایرانی‌ها که اکثرا به فرهنگ و تمدن اون افتخار میکنیم یه جورایی مدیون تاریخ سمرقند و بخارا هستیم که
نقش کلیدی داشته در زنده نگه داشتن این فرهنگ و تمدن. حالا بعد از سامانیان خب سلسله های ترک زبان بیشتر میان سر کار. بعدش مغولا حمله میکنن که کلا مغولا کل این نواحی رو میگیرن. چنگیزخان مغول تمام بخارا و سمرقند و همه اینا رو بیشترش رو با خاک یکسان کرده بود. حدوداً 100 سال بعد از اون امیر تیمور میاد و میگه من از نسل چنگیزخانم ولی میخوام قدرت رو از مغولا بگیرم و خودم یک سلسله جدید بنا کنم. و همین امیر تیمور که یکی از نوابغ جنگی تاریخ بوده میاد کل این نواحی رو میگیره و همونطور که میدونین به این ناحیه و به ایران و تاجیکستان و افغانستان به تمام اینا تسلط پیدا میکنه. و اون زمان باز دوباره با وجود اینکه زبان اصلی دوران تیموریان توی این ناحیه ترکی چغتایی بوده، یه جورایی میشه گفتش که جد زبان ازبکیه، ولی خود تیمور به شدت به زبان فارسی علاقه‌مند بوده و شاعرها و ادیبای فارسی زبان رو وارد دربار خودش میکرده و بهشون ارج میداده. و به خاطر همین حافظ که خودش در دوران تیموریان رشد کرده و شاعر شده، ارزش خیلی زیادی برای سمرقند و بخارا قائل بوده، به طوری که میاد میخواسته با ارزش ترین چیز رو اهدا کنه به خال هندوی ترک شیرازی، میاد از سمرقند و بخارا مایه میذاره. بعضیا میگن یه جور دیگه تفسیرش میکنن، میگن منظورش این بوده که سلطنت و اینجور چیزا همه پوچه و من کل این نواحی سلطنتی رو میدم میره به خال هندوی عشقم. یعنی یه سریا اونجوری تفسیرش میگن، یه سریا میگن به خاطر ارزش ادبی و هنری و فرهنگی شهر سمرقند و بخارا بوده که حافظ اینو گفته. حالا بعد از دوران تیموریان اما متاسفانه این تاریخ سمرقند و بخارا با تاریخ ایران کاملا از هم واگرا میشه. موقعی که صفویه میاد ایران و افغانستان رو میگیره، شیبانیان که رقیب صفویان بودن بیشتر تاجیکستان و ازبکستان کنونی رو در دست میگیرن. حالا شیبانیان هم خودشون حالا بحث است که اصلا فارسی زبان بودن در اصل یا ترک زبان، ولی اون زمان اینجوری بوده که حالا هر کسی تو محله خودش زبانی که غالب بوده رو صحبت میکرده دیگه. و توی سمرقند و بخارا فارسی غالب میمونه، ولی تو بقیه نواحی ازبکستان کنونی این ترکی که حالا امروز تبدیل شده به ازبکی بیشتر و بیشتر رونق پیدا میکنه. و همونطور که توی تاشکند براتون توضیح دادیم، روسیه وقتی میاد این نواحی رو میگیره، اینجا رو اسم کل این ناحیه رو میذاره ترکستان روسی و زبان ترکی که اینجا غالب بوده که همون ازبک بوده رو زبان رسمی اینجا میکنه. و دیگه بعد از اون خیلی زبان ازبک غالب‌تر میشه اینجا و زبان رسمی این نواحی میشه که الان شده ازبکستان. و حتی خط و رسمشون، نوشتارشون که قبلا فارسی یا عربی بوده، در زمان سلطه روسا تبدیل میشه به روسی و به خاطر همینه که امروزه دیگه کلا حتی فارسی رو هم اینجا با خط و رسم روسی مینویسن. ولی واقعا افتخار میکنم که با وجود اینکه این همه اتفاق افتاده اینجا، این همه تغییر رخ داده، هنوز توی سمرقند و بخارا فرهنگ فارسی، زبان فارسی که البته بهش میگن تاجیکی بیشتر اینجا دیده میشه. حالا بیاین داخل این آرامگاه رو بهتون نشون بدیم. تاجیک‌ها شاه اسماعیل رو به عنوان پدر کشور تاجیکستان میدونن و یه مجسمه خیلی بزرگ توی پایتخت کشورشون دوشنبه ازش درست کردن. اینجا چشمه ایوب، میگن که حضرت ایوب میاد اینجا چوبشو میزنه روی زمین و یه چشمه آب باز میشه، چون میگن اینجا قبلا یه دونه صحرا بوده و مردمش داشتن از تشنگی میمردن و در واقع برای نجات مردم میاد این کارو میکنه. قیمت ورودیش هم اینجا 20,000 تا بود، یعنی نفری $1.5. اینجا هم خود چاهشه که میگن آب شفابخشه. یکم زرده. خب زیاد نخور، فقط یکم بخور شفا پیدا کنی. شفا پیدا کردی؟ آبش مستقیم از چاه اومده دیگه، یه ذره کدره. میگم چیزی مونش انگلاش نره تو بدن.
ولی خب شفا می‌بینی. ولی البته شاید هم به خاطر شفا بخشیشه که داره. این آقا اومده داره دوش میگیره واقعا. یا لمه مالیت به کلش قبل از اینکه فیلمو شروع کنم. دقیقاً اومدن پشت این چاهه قبر یه شخصیت مذهبی مهمشون به نام امام بخاری رو درست کردن که میگن 9 قرن پیش بوده و اینجا قبرش زدن که نزدیک باشه به این چاه مقدس ایوب، خواستن تقدس آرامگاهش بیشتر باشه. الان مسئول اینجا برامون توضیح داد که اشتباه گفتم، استاد امام البخاری اینجا خاک شده، خود امام البخاری توی سمرقند خاک شده. و زبان فارسی کتاب ها هست، بسیار کتاب های خوب هست. شما دارید؟ اینجا همه کتاب های نادر کتاب ها هستن. هم کامنتاری هست انگلیسی با چقدر زیبا. شما از شاهنامه چیزی بلدین؟ آنه میتونی فارسی گفت افلاطون دانا عین مردن یک سخن، حیف دانا مرد و صد حیف نادان ها زیستن. اینا کی گفت؟ اینا 7 مرتبه می نویسد، 8مش به چی می نویسد؟ ای خواجه من، ای خواجه من، غم مخور دانا بمرد و خوب شد، روی این نادان ها را ندید. این شاهنامه بود. پدر به مادر به نیکی میکنم گویی بر زندگیش کن، برادرت به نیکی میکنم گویی بر زندگیش کن. همون به یک عالم فارس نوشته است، گر بر زندگی بدهی یک دانه خرمای تر، بخست بعد از مردن تی خیروار زر. وقتی زندگیش به تو یک دانه خرما تی اگر و بعد از مردن خیروار زر تی هم جایش نمیگیرد. بسیار عالی. بسیار کم میخوانم، کم دهلوی دیوان حسن دهلوی. ظفرنامه خسروی. فرهنگ فارسی به روسی؟ ترانسکریپسیش هم هست، فهمانده دادگی. ترانسکریپسیه هم روسی به هم فارسی به ترانسکریپسی هم داده. نشر نو، نشر جدید. اینه کی؟ این چند؟ اینو چند میفروشه؟ این پول موابه 50. تشکر. سلامت باشید. شما راه سفید. راه شما سفید. بخارای فراموش نکنید. نه هیچ وقت. سلامت باشید. اینجا رو ببینین چقدر خوبه، تا کسی میاد رد بشه تمام ماشینا براش وای میستن. ببین اصلا مثل ایران نیستش که بیان زیرت کنن. نگاه همه وایستادن، اینش خیلی جالبه. اینقدر اینجا فرهنگ ما شبیه تو این مورد خیلی فرق داره. آره واقعا تحسین میکنیم مردمان عزیز بخارا را و به نظرم که یاد بگیرید لطفاً اگه ایران هستید یاد بگیرین که با بنده خدایی که راه میره از وسط خیابون براش وایسین. همینجوری گفتیم پاشیم بریم یکی از همین سوپرمارکت های بزرگشون رو فیلم بگیریم و هزینه ها و قیمت های زندگی اینجا رو به شما نشون بدیم، ببینیم که کلا مزنه چند بیده. این نیم کیلو گردو 26000، یعنی 26000 میشه $2. $2 نیم کیلو گردو $2. خیلی ارزون تر از آمریکاست. به چه بوی خوبی میده شیرینی هاشون. یه بسته سوسیس 4645 $2 واسه من 60. دوغاشون هم قیمت های مختلف داره، از 4500 شروع میشه، 21000 15000. آره این مثلا این دوغه در واقع $1 در میاد، توی آمریکا باید $5-6 بدیم بگیریم. جام دیگه قیمت ها رو دیگه همه میتونیم ببینیم دیگه. 35000 اینجا شامپو 30000. از این مغازه یه دونه کفیر گرفتیم، همینجوری داریم تو خیابون برای خودمون راه میریم میخوریم، ولی خیلی میچسبه. شهر فارسی زبان آزاده اینجا، نوشته می و شراب، یه می فروشیه وسط خیابون.
داریم میریم بیرون شهر، میریم محل تولد ابن سینا و مسیرش طولانیه. اهل بخارا هستی؟ اهل بخارا هستم. ازبکی؟ نه، منم ایران. پدرم رفتگی. پدر ایرانی هستن؟ هستن. مادرت هم ایرانیه؟ نه، مادرم ازبک. ما یه چیز دیگه هم که فهمیدیم این بود که چند جا شنیدیم موین داره پخش میشه و یکیش هم تو همین تاکسیه که بهش گفتیم آهنگ تاجیکی میتونی بذاری و الان موین داره پخش میشه. گوش کنید. حالا وقت آهنگای تاجیک ازبکیه. رسیدیم به موزه ابو علی ابن سینا که چی شد حسین؟ اما ببینیم با چه شکستی مواجه شدیم. ما اومدیم شهر افشانه، زادگاه ابن سینا، خواستیم بیایم داخل موزه‌شو ببینیم. 50 دقیقه بیرون شهر بود و الان فهمیدیم که دقیقاً چهارشنبه ها این موزه روز استراحتشه. جمعه هم نه، شنبه هم نه، یک شنبه هم نه، چهارشنبه، دوشنبه هم نه. خلاصه هیچ جای اینترنت هم ویدیوهاش وجود نداره که حتی بخوایم مثلا بتونیم از یه جا دیگه بهتون نشون بدیم که داخل این موزه چی هست. حالا برای همینه که حسین یه آبجو 1.5 لیتری گرفت که بره بالا. داره این همون آبجوست که از اون می فروشیه گرفتم و الان شکست خورده نشستم دم در موزه این اسطوره دارم آبجو میخورم. ولی جاذبه اصلیش اون مجسمه هست که الان میریم اونجا و راجع به ابن سینا یکم بیشتر با هم دیگه گپ میزنیم. اینم از مجسمه یادبود دانشمند بزرگ ابن سینا که پشت سرمونه و پشت سرش دانشکده پزشکیه که به یاد و نام ایشون درست کردن. ابن سینا افتخار علمی ایران و سایر کشورهای فارسی زبانه. توی علم ریاضیات، پزشکی، نجوم، فیزیک، فلسفه قشنگ علمو جابجا میکنه. یه کتاب پزشکی مینویسه که تا قرنها معیار اصلی پزشکی تو کل اروپا بوده. اولین کسی بوده که بیماریهای مصری رو تشخیص داده و اهمیت قرنطینه برای جلوگیری از پخشش رو کشف کرده. توی علم فیزیک تئوری ارتباط نور با بینایی رو کلاً متحول کرده و توی علم نجوم میگن یه ابزاری رو ساخته بوده که میتونسته مختصات ستاره ها رو اندازه‌گیری کنه و اولین کسی بوده که تونسته ثابت کنه سیاره زهره به زمین نزدیکتره تا به خورشید. توی هر علمی که وارد می‌شده اون علمو جابجا می‌کرده. آرامگاه ایشون توی همدان ایرانه و امیدواریم که قسمت بشه که به اونجا هم سفر کنیم. گفتیم از ایرانیم، گفتی بهت گل بدم، باغبون اینجا هستن. آقا رحمت، مثل اینکه تو این شهر کمتر فارسی صحبت میکنن. آره. ببین چی شد. این باغبون عزیز که به من گل داد به این آقای دوستش که اینجا کار میکنن گفتش که بیاد در رو برای ما باز کنه، با اینکه چهارشنبه تعطیله ولی ایشون اومدش و لطف کرد در رو برای ما باز کرد که ما بتونیم موزه رو ببینیم. عجب شانسی آوردیم و خب اینم از مجسمه کله ابو علی سینا که همین اول موزه میتونیم ببینیم. ببین ولی من وقتی که این چیز شد فهمیدیم که نمیتونیم بیایم تو، همینجوری گشتم ببینم تو اینترنت کسی از این موزه چیزی گذاشته یا نه، هیچی پیدا نکردم. یعنی الان شما اینی که تو ولاگ ما میبینین تنها جا مگر اینکه خودتون بیاین اینجا تا الان تنها جاییه که میتونیم این موزه ابو علی سینا رو ببینیم و بریم با هم ببینیم چه خبره. این عکسایی که روی این دیوار هست اکثرا بازسازی عکسای خیلی قدیمی تر مال خیلی قرن پیش که مربوط به کارهای ابو علی سیناست. مثلا یکی خود ابو علی سینا رو در حال کتاب خوندن ترسیم کرده،
این یکی دستاوردهای پزشکیشو با رسم شکل نشون داده که الان پزشکا دارن چی کار میکنن با ابزاری که ابوعلی سینا در واقع اون زمان به وجود آورده بوده الان دارن کار میکنن. و این یکی باز دوباره یه پزشک مشغول کار و نوشته بود که اینا همش یه سری تصویر از اون زمان باقی مونده که یکم اخیرتر بازسازی شده. ابن سینا و تدبیر منزل قسمت اول. این یکی از کتابای ابن سیناست که به زبان عربی نوشته شده. تاریخ بخارا. این کتاب هم اسمش هست توپ‌های دارو که اونم ابن سینا به زبان عربی نوشته. یادیده که داشته بچه به دنیا می‌آورده. این عکسش در اصل مال سال 1300 خورده‌ای میلادی بوده که این پاسسازیش کردن. اوه چه باله. با مسه. این هم ابن سینا روی چوب. این هم ابن سینا روی گچ. ابن سینا رو گچ و مس و چوب و کاغذ و همه جا ترسیم کرد. سالگرد 1000م ابن سینا سال 1980 که توی همین میدونی که الان بودیم که مجسمه ابن سینا اینجا جشن گرفتن. اینجا برداشته کتاب یه کنفرانس مال سال 2004 که به اسم ابن سینا توی همدان برگزار شده رو توی این موزه داره نگهداری میکنه. چیزای جالبی داره موزه ها ولی واقعا به نظرم میتونست خیلی بیشتر تمرکز بذاره روی تمام شاهکارهای ابن سینا توی جابجا کردن علوم به جای اینکه یه سری عکس مال اتفاقای اخیر که به ابن سینا ربط داره رو بذاره. مثلا الان اینجا ناکن مثلا اتفاقای پزشکیه که به یه نحوی بالاخره به ابن سینا ربط داشته، یا مثلا توی یه کنفرانسی که به ابن سینا ربط داشته اون روش اولین بار ارائه شده. کلا هرچی هست به ابن سینا ربط داره تمام اینا، ولی رابطه مستقیم با دستاوردهای ابن سینا تو زمان خودشون خیلی کمتر داره. اینا رو نوشته ابزار علم داروسازی بوده. حالا نمیدونم دقیقا ننوشته که از چه زمانی باقی مونده، ربط به زمان ابن سینا داشته یا نه، ولی قطعا ابن سینا توی شروع استفاده از این ابزار یه نقشی داشته که اینجا گذاشته. یه نوع شطرنج عجیب غریب. شاید ابن سینا یه نوع شطرنج هم ابداع کرده، کی میدونه. توضیح ننوشته بود درست. اینجا مسیرهای بازرگانی آسیای میانه رو گذاشته. یه تاشکند و سمرقند و بخارا و اینا توشه. اینجا بغل همون مجسمه سر ابن سینا یه نقل قول ازش نوشته: من معماهای زمین و کهکشان‌ها رو بین زمین، زیر زمین و تا سیاره ساترن که یادم نیست تو فارسی چی میشه حل کردم، ولی یه دونه معمای حل نشده برام مونده: مرگ. سلام، نام شما چیه؟ سلام، سونیا. سونیا. اسم بچه‌تون چی؟ شهروز. به به، شهروز کوچولو خوشگل. اینجا زندگی میکنی؟ افشانه؟ تو افشانه زندگی میکنی؟ افشانه تاجیکی صحبت میکنن مردم یا نه؟ ازبک افشانه. تاجیکی هم یست، روسکی هم یست. این شهر خیلی کوچولوه، فقط 2000 نفر توی این شهری که ابن سینا توش به دنیا اومده زندگی میکنن. چقدر شهروز خوشگله، لپاشو میخورم من. رحمت سلامت باشی. خانم رد شد، گفتش که کجایی هستی؟ گفتیم ایرانی. گفت بلاگری؟ گفتم آره. بعد گفتش که میشه از من فیلم بگیرین از من بچه‌م؟ گفتم حتما. اون قلعه بخارا که صبح رفتیم یه قسمت از دیوارش دیدیم، الان اومدیم ورودی اصلیش، میخوایم ببینیم که هنوز راه میدن یا نه. این قسمتش کلا بازسازی شده، چون همونطور که گفتم اکثرش تخریب شده در طول زمانهای مختلف، ولی اینجاشو یه جور خیلی خوشگل مشکل فانتزی بازسازی کردن که جذابیت بیشتری داشته باشه. حالا داخلش یه قسمت خیلی سالمی از قدیم هست که اگه بشه بریم براتون توضیح میدیم.
ما تونستیم وارد محوطه این قلعه بشیم و ساعت 6 نوشته بود میبنده، ولی در واقع تا ساعت 8 بود. شانس آوردیم. نفری چقدر بود بلیتش؟ 40,000 یعنی دوتامون رو هم شد حدوداً $6 بلیتامون. و اینجا که میای یه دونه منظره داره چشم‌انداز به کل بخارا. حالا اومدیم توی این قسمت حالت حیات یا قسمت بیرونی این قلعه که همچنان جزء محوطه قلعه است، ولی این قسمت دیگه بیشتر تخریب شده و میتونیم آثار بجامونده این قلعه رو ببینیم. ببین از اینجا چه منظره خوبی داره به کل بخارا و بافت شهری و همه چی، مدرسه ها و اون مناره کلان. اینم اثر بجامونده اوریجینال این قلعه که متاسفانه توضیح ننوشته که قضیهش چیه. اگه تئوری دارین که کاربرد این ساختمون چی بوده توی کامنت ها برامون بنویسین. دوستان قسمت اصلی این قلعه که از قدیم سالم مونده و مهمترین قسمتشه که باید بیایم ببینیم مراسم خانشه. اینجا دیگه اصل اوریجیناله و قسمتیه که تخریب نشده. فکر کن چقدر شاه‌های مختلف امپراتوریایی که به کل ایران و به کل این ناحیه حکومت می‌کردن مراسمشون رو توی این فضا برگزار می‌کردن. اینجا استبلشون بوده که اینجا نوشته سعیدخانه هوبلیسی. سعیدخانه هوبلیسی. این یک آره این ولی کلمه انگلیسیش رو تونستیم بفهمیم. کلاً تمام این قسمت‌ها رو اومدن مثل بازار وسایلشون رو چیدن دارن میفروشن. آره محل ملاقات، محل خوش آمدگوییه. می آوردن اینجا مهموناشون رو بهشون میگفتن خوش آمدید. کلی بشقاب و ابزار و قاشق چنگال. اوه چوب قدیمی، سنگ قدیمی. اوه چه سماوری. بکنم سماوره مال خودش بود. این هم یه شتر بیچاره زبون بسته که وصلش کردن به کف زمین که توریستا رو بتونن بیارن اینجا بچرخونن و یه سری عکسای فیک باش بگیرن. این یه دونه مسجد خیلی خاص و متفاوته. 300 سال پیش ساخته شده ولی گنبد نداره و طرح‌های خیلی متفاوتی داره که توی هیچ مسجد دیگه‌ای من تا حالا ندیده بودم. من فکر کنم اونایی که اخیراً به اسلام روی میارن به خاطر دیدن مساجدشه. واقعا قشنگه.
آقا تو همین بخارا با 2 تا دوست ایرانی هم آشنا شدیم که یکیشون دوست نداره تو فیلم باشه ولی پشت منه. خودتو معرفی کن. من بهرام هستم، ایرانی هستم. از شمال. از شمال. کجای شما؟ گیلکی هم بلدیم صحبت کنیم. حسین اشرفیه. تاشکند زندگی میکنین ولی. خلاصه دیگه قراره این چند ساعتی که باقی مونده، اینم اون دست اون یکی دوستمونه که دوست نداره تو ویدیو باشه، بریم یه چند ساعتی دوره هم بگیم و بخندیم تا دیگه بچه‌ها بلیتشون به سمت تاشکند امشبه. این چهارمنار که می‌بینید این دروازه یه مدرسه است که خیلی معماری خاصی داره، چون هیچ مناره دیگه ای نیست که 4 تا مناره اینجوری بغل هم باشه. یه تاجر ترکمن بوده سال 1807 همینجوری داشته از اینجا رد می‌شده، حال کرده بیاد یه معماری عجیب غریب و خاص رو اینجا بنا کنه و الان دیگه تبدیل شده به یه میراث فرهنگی توی بخارا. خلاصه می‌بینیم که این دروازه یه مدرسه است در واقع. اسمت چیه؟ خوبانای. گفتی کجایی هستی؟ ایرانی. اینا چیه؟ ارده مدال. مدال؟ از این از وقتای جنگ ماندگی. از چه جنگی؟ روسیه. SSR. جنگ روسیه. چه خونه باصفایی داری؟ من كنت قبل إنه يزبونش شون كنت يأكل مواتو جيكي كفتشين ما يكتشف سمر خان كنت يأكل بخورا يزبونش شو من چی گفتیم فهمید من؟ نه نفهمیدم. صحبت کنم. شما چی فهمید؟ من دا این گفتشتیم که بخورا زبونش کتی سمرخانه زبونش یک. اگر این ایرانی با میکشد یختی، فارسی با میکشد، لیکن این دیگه خیلی زبان. میگه که زبان فارسی یه خورده زبانشون کشیده تره، خب اینا زبانشون یه خورده جمع تره. شما آتای پدر میگی تو ما آتا میگیم، شما آنای مادر گی تو ما آنا میگیم. آخه فرق داره. مادر رو میگن آنا، پدر رو میگن آتا. اینا نسلشون که از ایران اومده از اینجا عکساشو گذاشته تا اینجاها. خودش گفت؟ بابا کلان این چیه که پدر بزرگی میگن بابا کلان. بابا کلان. پس واقعا نسلشون از ایران اومده. پس این خانوادته دیگه. این چیزای خامشه پدرم تپ کردگی 20 سال. کتابشون هم فارسیه. فارسی. بلدی بخونی فارسی یا نه؟ نمیتونم. واو این واقعا عتیقه است. این خوبانایی رفت گربهشو برامون آورد. وای اسمش چیه؟ پیچک؟ پیچنک. پیچنک. وای و برگشتیم برای دیدن زندگی شبانه. نگاه لبی حوز آهنگای ایرانی هم میزنن، کم شادش که میکنه. آهنگای ایرانی ها همه میزنن میرقصن اینجا. پس بریم بهش ببینیم موسیقیانه میخونه یا نه؟ بیشترشون هم عاشق اندی هن. این تاجیک ها خیلی آهنگ ایرانی دوست دارن. نگاه کن الان این آقا داره موسیقی زنده شو آهنگ ایرانی میخونه. همین دینا هرگز باور نداشتیم دنیا اینجور میمونی. سال سال این چند سال این سال هر سال ایران سال هر سال بگیم در این از پارسال. چه کبابایی آورده. به به من عاشق این شیشلیک هم چیزی ها
من اشتباه گفتم. علی جناب عشق و واسه یگانه نخونده بود. من کلا رد دادم. چی خونده؟ چی بود؟ پسر ایرج نه خواجه احسان خواجه امیری. احسان خواجه امیری بود. کلا اینقدر دو خوردم و خوابالو شدم که کلا اشتباه گفتم، ولی خیلی این عالی جناب عشق فوق‌العاده قشنگه و همه کشورهای فارسی زبان خیلی شنیدیم که اینو میذارن. آخرین شات امشب هم میزنیم دیگه، بچه‌ها میرن سمت تاشکند. سلامتی. از بدخشانمه حرم جانمه در پیش من بیا بیا از بدخشانمه حرم جانمه در پیش من بیا بیا ایارم بیا دل دارم بیا ایارم بیا دل دارم بیا دل ما انتظارم سبزوارم بیا دل ما انتظارم سبزوارم بیا صبر کنمه آرومی جانمه از خرکلمه آبانمه در پیش من بیا بیا در پیش من بیا بیا ایارم بیا دل دارم بیا ایارم بیا دل دارم بیا دل ما انتظارم سبزوارم بیا دل ما انتظارم سبزوارم بیا جگرم خون کردی دل ویرون کردی جگرم خون کردی دل ویرون کردی بود را لیلی گفتی منم مجنون کردی بود را لیلی گفتی منم مجنون کردی. روز آخرمون توی این هتل اومدیم دوباره یکی ساختمونه برسونه و دیگه امروز میخوایم بریم چند تا جای باقی موندنم ببینیم و سوار اتوبوس بشیم، سوار قطار بشیم، نه؟ سوار قطار بشیم بریم سمرقند. این املت هم برامون درست کردن آوردن سری. ما دیر رسیدیم نه؟ دیره؟ املت مخصوص. امروز با مدیر عزیز هتلمون هم صحبت کردیم که اسمشون رخساره است. کلی گپ زدیم. خب رخساره کدوم کشور رو رفتی؟ من رفتم مسکو، ایجیپت، پترا، جردن از بودم، اردن، ترکی. کدوم بیشتر دوست داشتی؟ افریقا بودم، رواندا، اوگاندا، کنیا از بودم. کدومش بیشتر؟ کدومش افریقا. کدوم دولت کدوم کشور؟ کدوم دولت آفریقا؟ افریقا کنیا. کنیا رو دوست داشتی؟ تو کنیا چیا بیشتر دوست داشتی؟ کنیا سفاری. سفاری. بعد اوگاندا گریلا ترکینگ. امیر گریلا ترکینگ اوگاندا هم خیلی دوست داشتم. همین که ما نتونستیم بریم. خیلی خوب. خیلی خوب. سعی کردیم تو برنامه‌مون بگنجونیم همون سالی که رفته بودیم، به هر دری زدیم، دم آخر نتونستیم تغییر بدیم، ولی ایشون رفته. خیلی هم تجربه گرونیه. بخارا رو بیشتر دوست داری یا سمرقند؟ بخارا. چرا؟ نمبر وان. چرا؟ بخارا شهرش قدیم هست، شهر قدیم. و پدرت کجاییه؟ من پدرم ایرانی هست، من هم ایرانی هستم، میکس
ازبک ایرانی. شما با بقیه اینجا با همکارا تاجیک بخارایی صحبت میکنین؟ تاجیکی بخارا صحبت میکنیم. مثلا وقتی میشنوید دو نفر دارن با هم حرف میزنن، با اون که دارن تاجیک صحبت میکنن میگن این تاجیک بخارسکیه و ما هرچی دقت میکنیم فقط یه بخش کمیشو میفهمیم، ولی وقتی با ما حرف میزنن خودشونو تطبیق میدن که ما بتونیم بفهمیم. چجوری میگی thank you؟ رحمت، مرسی، رحمت. ما با رحمت. همون رحمت که ازبک ها میگن، تاجیک های این ازبکستان هم همون رحمت هم. ولی تو تاجیکستان میگن تشکر، درسته؟ تشکر. ما رحمت. تشکرم میگی؟ با دوستای خوبمون خدافظی میکنیم. خدافظ. رحمت. راه سفید. راه سفید. دوباره میاد. دوباره میاد. بوبی. مرسی. بوبی. خیلی خوب نیکا. ساکامونو دیگه برداشتیم و زدیم بیرون، داریم توی کوچه پس کوچه های بخارا آخرین قدمامون رو میزنیم که دیگه بعدش بریم سمت سمرقند. هوا داغه ها، خیلی گرمه. منم تازه اینو پوشیدم. آره. حالا وسایل رو باید بذاریم توی هتلی. تو هتل خودمون برق رفته بود، گفتیم وسایل رو بذاریم یه جا دیگه که بتونیم وای فای بذاریم یکی از ویدیوهای یوتیوبمون آپلود شه. واسه همین الان افتادیم کف اینجا. یکی هتلی که اومدیم قرن 19 هم ساخته شده و تمام دیوارا و کل این قسمت رستورانش کلن آنتیک مونده، اصلا دست نخورده. میبینین که کامل، حتی نگاه کنین خیلی جاهاش شکسته. خیلی حس نوستالژی داره. آره خیلی. این اسم این یکی هتل کومیله، اسم این آقا هم کومیله. ما اومدیم اینجا که از اینترنتش استفاده کنیم. این دوستم گفت بیاین اینجا، اینترنتش خوبه و قبلا خودش اینجا کار میکردن. این دوستم رخساره بهمون پیشنهاد داد که بیایم اینجا. میبینید درها همه آنتیکه، اصلا دست نخورده. دقیقا همه مدلی که بوده نگرش داشتن. اینجا یکی دیگه از طاقای معروف شهر بخارا رو میبینیم و این یکی اسمش هست طاق صرافان. همونطور که از اسمش پیداست اینجا مرکز صرافا بوده. 500 سال پیش ساخته شده. معماری خیلی برازنده‌ای داره برای خاورمیانه و آسیای میانه و اینم نقش برجسته‌ای داشته توی جاده ابریشم، به خاطر اینکه صرافا می اومدن اینجا. هر کی می‌خواسته تو جاده ابریشم تجارت کنه توی این قسمت بخارا بعد می اومده اینجا برای تعویض پول. این هم رستوران اولد بخارا که گفتیم بیایم یه غذای آخرمون هم توی بخارا توی این رستوران می‌خوریم. بابا چقدر کیوته توش. ببین چقدر ماست و این سالادش خوشگله، اصلا خیلی قشنگ درست شده. آبجوی محلیشون مارکش هست سربست. ماستشون رو خیلی با نمک درست کردن گذاشتن. شبیه خامه درستش کردن ولی ماسته. اینم از غذاهای محلیمون.
دوباره از این پلوها گرفتیم که بهش میگن پیلاف یا آش. بهمون گفته بودن که تو هر شهر ازبکستان که میریم باید برین پلوهای همونجا رو امتحان کنین، به خاطر اینکه هر شهری با شهر دیگه این آشاش فرق داره. مثلا توی بخارا با گوشت گوسفند درست نمیکنن، با گوشت گاو درست میکنن. این یکی هم که به هوای شیشلیک گرفتیم، گوشت گوسفند بود ولی الان آورد دیدیم در واقع شیشلیک نیست و گوشت گوسفندی خیلی خوشمزه است. خوبه، همین خوشمزه باشه کافیه. این هم ایستگاه قطار بخارا. ساختمون قشنگی داره، پرچم ازبکستان همون بالا در اهتزاز. اینم از قطار بخارا به سمرقندمون، همین الان راه افتاد. اینم کلا مدلش فرق داره با اون قطار قبلیه، این یکی صندلی طوره و ما هم شانس آوردیم جلومون میزه. راحته، اینم مثل گهواره تلقلق میکنه و خیلی بخیره. همین الان دیگه رسیدیم به شهر سمرقند و میریم که ماجراهای این شهر رو هم شروع کنیم و توی ولاگ بعد بهتون نشون میدیم. اگه هنوز سابسکرایب نکردید سابسکرایب کنید که ماجراهای سمرقند رو هم از دست ندید. بزن بریم.